بزن دیگه. کارن، بله آقا، دارم میام. 10 دقیقه دیگه. छुपी छुपी आवाज है ना खुल सके वो राज है हाँ ये जिंदगी حتما یه خبراییه. باشه، برمیگردم میفهمم. کسی برمیگرده که بره بیرون. آقا، بابا روشن شد دیگه، دیر شد، خواهش میکنم. عجب روزیه ها امروز. چی کار کنم؟ چرا امروز انقدر نحسه؟ آقا ما هیچ وقت تنها نمیمونیم. باشه، برو ببینم. شب میبینمت حسابی. آقا कैसे कहूँ